سلام دوستان، پل طبیعت تهران، دوشنبه اول فروردین 1401. پل طبیعت تهران یکی از پرطرفدارترین جاذبه‌های گردشگری تهرانه که با امکانات مناسبی که برای گردشگران فراهم کرده، هر روز شاهد حضور گردشگران زیادیه. اینجا در واقع پلیه که پارک آب و آتش و بوستان طالقانی به هم متصل کرده و طراحی منحصر به فردش باعث شده که بسیاری برای گردشگری بیان اینجا. اینجا امکانات زیادی هم داره، مثل رستوران، کافی شاپ، فضای سبز زیبا در دو طرف پیاده رو و کافه گالری. این پل همچنین به دلیل پس‌زمینه‌های زیبایی که در اطرافش داره، به مکانی زیبا برای عکاسی و گرفتن عکس‌های یادگاری تبدیل شده. دوستای عزیزم، این ویدیو قسمت دوم پل طبیعت تهرانه و پیشنهاد میکنم قسمت اول این مکان زیبا رو هم تماشا کنید. لینکش رو توی توضیحات براتون قرار میدم. متشکرم.
Baba iniyor baby. Sana iniyor baby. ولی بابا نزدیک بود تمام ده خمر اول